ادریس تموری اینجا با خبرهای ورزشی. سپاس فواد. با تقدیم سلام و این همچنان رویداد ورزشی، مسابقات والیبال زیر نام استقلال افغانستان امروز در ولایت پنشیر آغاز شد. مسابقات والیبال که به خاطر گرامی داشت از روز استعداد و استقلال افغانستان در ولایت پنشیر آغاز شده است. امروز با پیروزی تیم های فرمانده امنیت ولایت پنشیر، مرشتان، لیسه تجارت و تربیه معلم پیگیری شد. در این دیدارها فرمانده امنیت 3-0 لیسه گلاب الدین شهید را شکست داد. تیم مرشتان با همین نتیجه از صدر تیم قره مولا گذشت. لیسه تجارت در سه میدان جوانان بازارک را شکست داد و تربیه معلم 3-0 تیم معارف را با شکست بدرقه کرد. چهره چهار تنس باز برتر دور نیمه نهایی مسابقات تنس سنسناتی در امریکا مشخص شد. رافائل نادال، خوان مارتین، دل پدرو، توماس پردت و جان اسینر چهار مردی بودند که توانستند با شکست حریفان قدرتمند خود راهی مرحله نیمه نهایی این مسابقات شوند. در اساسترین دیدار دور یک چهارم نهایی رافائل نادال، مرد شماره سوم تنس جهان، توانست استوره تنس دنیا یعنی راجر فدرر را در دو ست شکست دهد و راهی دور نیمه نهایی این مسابقات شود. وای در این دیدار با وجود باخت در ست اول دو ست دیگر را با نتیجه 6-2 و 6-3 شکست داد و فدرر را حذف کرد. در دیگر دیدار نواک جکویچ مرد شماره اول تنس جهان در دو ست مغلوب جان ایسنر آمریکایی شد و با این جام ودا کرد. وای در حال از این مسابقات حذف شد که چند پیش نیز از دور یک چهارم نهایی مسابقات تنس راجرز در کانادا حذف شده بود. جان ایسنر آمریکایی در این دیدار با نتایج 7-6 و 7-5 حریف سربستانی خود را شکست داد. در دیگر دیدار اندی موری، بریتانیایی مرد شماره دوم تنس جهان، در این نامآوری مقابل توماس بریدیج باخت و مانند جکویچ با این جام خداحافظی کرد. توماس بریدیج در این دیدار حریف بریتانیایی خود را با نتیجه 6-3 و 6-4 با شکست بدرقه کرد. و در آخرین دیدار دور یک چهارم نهایی خوان مارتین دل پتروی آرژانتینی در دو ست از صدر ترسنوف روسی عبور کرد. وای در این دیدار با نتایج 6-4 و 6-1 پیروز میدان شد. هفته اول رقابت های لالیگا اسپانیا از امشب آغاز می شود که تر نخستین مسابقه ریال سوسیداد که فصل گذشته را به عنوان چهارمی به پایان رسانیده بود مقابل خطافه به میدان می رود. اتلتیکو بیلبائو به مهمانی وایادولید می رود. والنسیا و مالاگا سومین دیدار امشب لیگ اسپانیا را برگزار می کنند. در سایر بازی های حساس که فردا شب برگزار می شود، بارسلونا قهرمان سال قبل لیگ اسپانیا در نخستین دیدار خود به مساف لوانتا می رود و ریال مادرید رقیب بارسلونا با ریال بیتیس روبرو می شود. بازی های بارسلونا فردا شب ساعت 9:30 دقیقه شب به وقت کابل آغاز می شود و ریال مادرید هم ساعت 11:30 دقیقه شب به مساف ریال بیتیس می رود. مسابقات لیگ برتر انگلیس روز با دیدار لیورپول و استوک سیتی آغاز می شود. سال جدید مسابقات لیگ برتر انگلیس در حال آغاز می شود که مربی اسطوره شیاطین سرخ با دنیای فوتبال وداع کرده و مورینیو همچنان با قدرت با چلسی بازگشته است. در سایر دیدارها که امشب برگزار می شود، آرسنال با استون ویلا، نوریچ سیتی با اورتون، سادرلند با فولام، وست برونویچ با ساوثهامپتون، وست هام با کاردیف و در آخرین دیدار امشب هم از ساعت 9 با وقت کابل منچستر یونایتد با سوانسی سیتی روبرو می شود. از توجهتون سپاس، وقتتون خوش.